حالا من چند تا از این ثمرات رو عرض میکنم. گفتیم بسیج ظرفیت داره کشور رو جلو ببره. اولا در هر دوره‌ای حضور بسیج زنده بودن انقلاب رو نشون میده. نشون میده انقلاب زنده است. به کوری چشم اونایی که از کلمه انقلاب، اسم انقلاب وحشت میکنن، ناراحت میشن، دوست ندارن اسم انقلاب آورده بشه، از انقلاب ابراز بیزاری میکنن، براءت میکنن. اما وجود بسیج نشان میده انقلاب زنده است، انقلاب نوزاست، پدید آورنده است. پس یکی از ثمرات حضور بسیج این است که نشان دهنده نوزایی انقلاب و زنده بودن انقلاب. دوم، همین روحیه‌ای که گفتیم، روحیه کار جهادی بدون توقع و بدون نام و نشان، بدون تظاهر، همین در کشور جهش ایجاد میکنه. کاری که در مقابل تحسین و برای نشون دادن به این و اونو خود نشون دادن باشه، این برکتی نداره. این کار بی توقع، کار جهادی، خود کشور رو به راه میاندازه و پیش میبره. اینم یکی از برکات و ثمرات بسیج. سوم، بسیج در هر فعالیتی که میکنه عنصر معنویت رو در اون فعالیت برجسته میکنه. خیلی مهمه عنصر معنویت. دانشمند برجسته مرکز رویان وقتی به یک پیشرفتی دست پیدا میکنه سجده شکر میکنه که اینو مرحوم کاظمی جلو خود اون دانشمند به من گفت، هر دوشون گریه کردن، هر دوشون اشک ریختند وقتی که به یک پیشرفت علمی دست پیدا میکنه. دانشمند برجسته هسته‌ای شاگردش میگه که توی مسئله موندیم تا آخر شب داشتیم کار میکردیم، توی مسئله موندیم تو دانشگاه شهید بهشتی. به من گفتش که بیا بریم. پا شدیم آمدیم از اتاق کار بیرون، آمدیم توی نمازخونه. ما رو برد تو نمازخونه، شروع کرد نماز خوندن و دعا کردن. بعد یهو گفت فهمیدم مشکل حل شد، بلند شد رفت. ببینید تو محیط علمی، محیط کار هسته‌ای، سجده، دعا، نماز معنویت رو میبره با خودش. حضور بسیجی در بخش‌های مختلف خیلی مهمه، خیلی مهم. چهارم، در کنار عملگرایی آرمانگرا هم هست. بسیج اینجوریه. بسیج اهل عمل دیگه، اهل اقدامه، حرف نمیزنه، فقط عمل میکنه. اما در کنار عملگرایی محصور در عملگرایی نمیشه، آرمانگرایی رو فراموش نمیکنه. به سمت آرمانها، فراموش کردن آرمانها خطر بزرگی است. این هم یکی از ثمرات. حالا من بخوام بشمارم ثمرات این شجره طیبه رو، بیش از اینا. حالا من 3-4 تاشو عرض کردم. این برکات در بسیج هست. خب حالا ما این همه درباره بسیج توصیف کردیم، از قول امام بزرگوار و شواهد و مثال‌های گوناگون آوردیم برای بسیجی ها. همه اینا مشروط به این است که شما روحیه بسیجی رو حفظ کنید. روحیه بسیجی رو حفظ کنید. مغرور نشیم به اسم. ما طلبه ها اگر روحیه طلبگی رو حفظ کردیم، وجودمون برکت پیدا میکنه. اگر از روحیه طلبگی خارج شدیم،
که امام مکرر هشدار میدادن به مسئولین و مؤممینی که در دستگاه هستن، میکنن روحیه طلبگیتون رو حفظ کن. اگه از این بیرون بیاییم برکت از بین میره. بسیج هم همینجور، روحیه بسیجی رو باید حفظ کنیم. البته به قرآن، به تلاوت قرآن، به مستحبات، به قدری که توان دارید، به قدری که نشاط دارید، به قدری که آمادگی دارید توجه کنید. شرح حال شهدا هم بخونید، شرح حال این بسیجیایی که رفتن به شهید شدن و کتاب‌های زیادی چاپ شده، اینا رو هم هرچی ممکنه. اینجا مرکز مقاومت هست.